من و شما میدونید تو چه بیماری به سر میبریم؟ اون بیماری احساس ضعفه. من نمیتونم. صبح بلند میشه حالا من امروز چی رو نمیتونم؟ خاک بر سرت بکنم. احساس قدرت بکن. احساس آدمای پیروز رو داشته باشید. چقدر میگه من نمیتونم. احساس ضعف نکن، احساس حقارت نکن. بعضیا دچار بیماری احساس ضعفن. احساس قدرت بکن. تو رو خدا دسته های عزاداری رو مظهر قدرت این جامعه قرار بدید. یه جوری علم و کتل، نمیدونم چه جوری باید برنامه رو اجرا کنی. بگن یلا اومدن، بفلا اومدن، قهرمانا اومدن. یه وقت تو دسته عزاداری عرفان بازی در نری، گردن شکسته، حسین گردن تو چه کج میکنی؟ حسین سرش بالای نیزه رفت گردنشو کج نکرد. تو منتقم خونه حسینی. دسته عزا از دور میاد، رعبش باید در دل عالم بیفته. من از همه قسمت‌های عزاداری واحدش رو بیشتر میپسندم. از سلیقه خودمه. زنده میشم، کیف میکنم، گریه هم اونجا میکنم. اصلا میرم تو هیئت خودم میگم آقا زودتر برو تو واحد. این واحد دیدی میخونم، محکم میخونم، اشک میریزه آدم در اوج اقتدار. این روح ماست، این نفس ماست، این روحیه ماست، این رویه ماست. این چیزی است که خدا میخواهد به ما بدهد. امام زمان حضرت ولی عصر ارواحنا له الفدا تشریف فرما بشوند، به هر مؤمنی قوت و قدرت 40 مرد را میدهند. من شما را به پای رکاب مهدی فاطمه دعوت میکنم. چگونه امام زمان به هر مردی قوت 40 مرد را میدهد؟ مرد مؤمن پای رکاب خودش با منطق لابد، ولی با معجزه بخواد همین کارا رو بکنه که خب هم با معجزه دشمن رو میکشت، با معجزه ظهور میکرد، با معجزه همه رو معنوی میکرد، با معجزه همه چی درست میکرد دیگه. منطقش چیه؟ از بس میفهمن، از بس با شعورن، از بس ابلیس بر گرده آنها ننشسته است. بعضیا به من میگن تو چرا اون فیلم خارجی رو مثلا اونقدر ازش تقدیر میکنیم؟ میگم یا آدم قوی توش نشون داده، خوشم میاد. تفریح ما با رستم دستان بوده. شهوترانی نکنید جوانها، نگاهتون رو به حرام مشغول نکنید، به موسیقی مبتذل گوش خودتون رو مشغول نکنید. امام فرمود موسیقی جوان رو ضعیف میکنه. میخواد تو قوی باشی، قدرت داشته باشی. دوست داشتم درباره این اثر دین یه دهه با هم صحبت بکنیم. اثر گمشده دین. دین انسان را لطیف میکنه. آره، دین انسان را بصیر میکنه. خب بله، دین انسان را اخلاقی میکند، مهربان میکند. بله ولی آدم، دین بیش از همه اینها انسان را قوی میکند.